سلام، من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از تورنتو کانادا. در خدمتتون هستم با یه مکس ماندی دیگه، مکس ماندی 12 آگوست 2024. بریم ببینیم داستان مهاجرت و مسکن کجا به همدیگه میرسن و کجا از همدیگه جدا میشن. با ما باشین. در دوران کووید اتفاقی که افتاد، نرخ بهره اومد پایین، خیلی از مردم شروع کردن به خونه خریدن و صنعت ساختمون و ریل استیت و کانستراکشن شدیداً راه افتاد، در حدی که آدم دیگه نبود کار کنی. یعنی اصلا شما آدم پیدا نمی‌کردی. می‌خواستی نقاش پیدا کنی، زنگ می‌زدی میگفت من تا 6 ماه دیگه کار دارم. نجار همینطور، کاشیکار همینطور، کفپوشکار که هم هاردوود میزنه، هر کی رو دست می‌ذاشتی می‌دیدی تا چند ماه اینا سرشون شلوغ و کار دارن. در نتیجه انقدر آدم کم بود که وقتی کووید یواش یواش داشت تمام می‌شد، آقای ترودو تصمیم گرفت که این خلأ انسانی رو با آوردن مهاجرای جدید جور کنه. اینه که شروع کرد برنامه‌های بلند پروازانه مهاجرتی درست کرد که نزدیک به 500,000 مهاجر رو هر سال به کانادا بیاره. 500,000 مهاجر پی آر به اضافه اینترنشنال استودنت ها، به اضافه اونایی که با ورک پرمیت میان یا در حقیقت کسایی که با ویزای کار موقت میان و کلی آدم رو به قول معروف سعی کرد که بیاره کانادا و این خلأ نیرو انسانی رو برطرف کنه. متاسفانه وقتی که کووید تموم شد، جوامع غربی و مخصوصا کانادا با اتفاقاتی روبرو شدن که بدتر از کووید بود. یعنی اسم اون اتفاق یه چیزی بود به نام تورمی که نزدیک به تورم دو رقمی بود و در تاریخ این کشورها، در تاریخ اخیر این کشورها 20 ساله و 40 ساله گذشته تقریبا نبود. بی سابقه بود. خیلی ممنون، کمک کردن فارسی را پاس بداریم. بی سابقه بود. به هر صورت مهاجرا که به تورم خوردن، اتفاقی که افتاد اینه که بانک مرکزی کانادا برای اینکه نرخ تورم رو مهار کنه، نرخ بهره‌های بانکی رو بالا برد. نرخ بهره‌های بانکی رو که بالا برد، سکتور مسکن و خیلی از در حقیقت اقتصاد کانادا، سکتورهای اقتصادی کانادا تقریبا همشون جمع شدن و خلوت شد، در حدی که الان هفته 4 نفر به من زنگ میزنن از همون کانترکتورها، از همون نقاشا، کسایی که کار میکردن قبلا زنگ میزدیم میگفتن 6 ماه بعد بوکیم، الان زنگ میزنن هفته 2 دفعه که آقا کار نداری به ما بدی و اینا همه بیکار شدن. حالا اتفاقی که افتاد اینه که ما 1,200,000 نفرم در فقط سال گذشته، حالا سالهای قبلی رو کار ندارم، فقط سال گذشته 1,270,000 نفر دولت کانادا آورده بود که این خلأ نیرو انسانی رو جبران کنه. این بنده خدا که اومدن رسیدن اینجا، تقش در اومد که مارکت بازار مسکن تعطیل شده، خلوته و کار نیست. در حدی که آمارا نشون میده که ما در سال گذشته برای 377,000 نفر خونه ساختیم، ولی 1,270,000 نفر به جمعیت کانادا اضافه کردیم. یعنی اگه این از هم دیگه کم کنی 890,000 نفر اومدن که خونه ندارن. In 2023, Canada built roughly enough homes to house 377,000 people. Yet, the Canadian population grew by 1.27 million almost exclusively through immigration, the largest increase since 1957. And that discrepancy is likely to get worse, with the Canada Mortgage and Housing Corporation expecting new construction of homes likely to decline in 2025, Carolyn, exacerbating a major political issue. این بنده خدایی که خونه ندارن، این 900,000 نفری که جا براشون درست نشده، مجبورن چند نفری برن توی خونه‌های زندگی کنن، مجبورن در خونه‌هایی که خیلی از نظر بهداشتی و از نظر استاندارد نیست زندگی کنن و تا یواش یواش ما بتونیم صنعت مسکنمون و صنعت ساخت خونه‌هامون رو سرعتش رو زیاد کنیم که به تعداد مهاجرایی که دارن میان رو در حقیقت بالانس کنیم. حالا یه سری میگن خب این آدمایی که آوردیم اینا برن خونه بسازن. اینا هستن دیگه، برن خونه بسازن. مسئله اینه که اینهایی که اومدن
بعد از 5 ماه 6 ماه 8 ماه تقریبا کار پیدا نمی‌کنن و تمام پس‌اندازشون رو هم مصرف می‌کنن. اینجا مجبورن بالاخره وسایل خونه اینا بخرن و میافتن به کارهایی که قبلا کارهای بچهای جوانای 14 15 ساله بود که میرفتن مکدونالد و فروشگاه‌های بزرگ و اینا کشیری میکردن که اینا یواش یواش با جامعه کاری آشنا بشن. الان مجبورن برن اون کارا رو بکنن. کمپانی‌های بزرگی هم که ماشاءالله حواسشون هست که کارمند رسمی فول تایم نگیرن، برای اینکه یه عالمه بعد حقوق و مزایا به اونا بدن. در نتیجه به جای اینکه یک کارمند یک شیفت فول تایم بگیرن، 3 تا کارمند پارت تایم میگیرن که بهش حقوق و مزایا ندن. در نتیجه این مهاجرای تازه وارد خیلیاشون مجبور میشن بعد از 5 6 ماه برن 3 جا پارت تایم کار کنن که هزینه زندگیشون در بیاد. با توجه به اینکه هزینه اجاره خونه رفته بالا، هزینه خرید و در حقیقت خورد و خوراک و مسکن رفته بالا، اینا 3 تا جای مختلف کار میکنن تا بتونن فقط سقف رو نگه دارن بالا سرشون و یه چیزی هم به قول معروف بخورن. دیگه فرصت پیدا نمیکنن برن درسی بخونن، مدرکی ترجمه کنن، یه دونه کورس جدید بردارن، برن کار ترید رو انجام بدن، یاد بگیرن، در حقیقت مدارک اونا رو بگیرن و یه جوری این مجموعه مهاجر و مسکن و خونه استاک شده. الان ما نمیدونیم مرغ اول بود یا تخم مرغ اول بود. اول باید ما خونه میساختیم مهاجر می آوردیم یا اینکه مهاجر می آوردیم که اینا خونه میساختن. حالا در هر صورت این داستان الان با همدیگه قفل شده، در حدی که الان بیشترین رقم بیکاری در نیوکامرا هستش. آمارا رو که نگاه کنید بیشترین رقم بیکاری تو نیوکامراست. According to Statistics Canada, the economy lost 2,800 jobs in July, while the unemployment rate held steady at 6.4%. And newcomers are facing a particularly tough time. The unemployment rate among new immigrants jumped 3.1% in July year over year. حالا اتفاقی که افتاده، رهبر حزب محافظه‌کار یعنی آقای پیر پالیو اومد در یک صحبتی در چند روز گذشته گفتش که آقا من میخوام اگر که نخست وزیر بشم سال دیگه رقم تعداد مهاجرین رو کم میکنم و به اندازه‌ای میرسونم که ما داریم خونه میسازیم. یعنی اگر خونه ساختیم براشون، بهداشت ساختیم، مدرسه ساختیم، مهاجر میاریم. اگر نساختیم نمیاریم یا به همون تعدادی که فقط ساختیم میاریم. نمیریم سیستممون رو اوورلود کنیم. The conservative leader has promised to link immigration levels to the number of houses built, where there's a large gap. این اتفاقی که اخیراً توی انگلستان افتاد که حدود 100 جا مردم تظاهرات کردن بر علیه پناهجویان و هتل‌هاشون رفتن شیشه‌هاشو شکوندن و اینا چیز کردن، زنگ خطری باید باشه برای تمام کشورهایی که مهاجر پذیرن. یه کارایی میکنن بعضی وقتا دولت‌های لیبرال و دست چپی به نام مهاجرین که برعکس به ضرر مهاجرین تمام میشه. به نظر شخص خودم، کاری با دیگران ندارم، کاری با متخصصان ندارم، به نظر من وقتی که تعداد مهاجر زیاد در یک زمان کوتاه در حقیقت میگیری و توی کشور میاری، یک سرعت ابزورب شدن اینا، یعنی سرعت حل شدن این مهاجرات در جامعه در حقیقت مهمان، این سرعتش کم میشه. یعنی تو میبینی آدمایی که میان 3 سال 4 سال 5 سال هنوز دست چپ و راست تشخیص نمیدن تو کشور، هنوز زبان انگلیسی بلد نیستن، هنوز نمیدونن چجوری باید چیز کنن، برای اینکه با حجم زیاد اومدن تو همون کامیونیتی خودشون موندن و حل نشدن در کامیونیتی مهمان. این یکی از مشکلاته. مشکلات دیگه‌اش اینه که اینها که میان وقتی که جاب‌های بچه‌های اینجا رو میگیرن، جاب کارهای بچه‌های 16 17 ساله رو میگیرن، خب تمام کسایی که اینجا بچه‌هاشون داشتن بزرگ می‌کردن امیدوار بودن که فردا بچه‌شون یواش یواش شروع کنه در 16 سالگی بره مثلا والمارت کار کنه، کشیر بشه. خب این جاب‌ها رو مهاجرین جدیدی که اومدن و پولشون تموم شده با قیمت کمتر میرن میگیرن و اینها بیکار میمونن. خیلی اتفاقات دیگه میتونه بیفته توی سیستم هلت کیر، توی سیستم خدمات عمومی. در نتیجه جو ضد مهاجری رو در بین کسایی که در کشور دارن زندگی میکنن رو بیشتر میانگیزه. درسته؟ بیشتر تحریک میکنه. اینه که باید مواظب باشن. کانادا کشور مهاجرپذیره. کانادا همه مهاجرن. یعنی یکی دیروز پاسپورتش خوش شده، یکی 20 سال پیش بوده، یکی 60 سال پیش بوده، یکی پدرش اینجا مهاجر بوده، یکی پدر بزرگش مهاجر بوده. ما تقریبا به غیر از ساکنان اولیه و بومیان کانادا که بهشون میگن indigenous people، به غیر از اونا تقریبا هممون
یه جوری مهاجریم، فقط پدرمون مهاجر بوده یا پدر بزرگمون مهاجر بوده یا سن از قبلمون مهاجر بوده، بیشتر از اون نیستش. اینه که کانادا کشور مهاجرپذیریه و همیشه این افتخارش این بوده که یک سیستم مهاجرتی خیلی خوب و مطمئن و تر و تمیز داره و هم راضی بودن. ولی اخیراً این عددا به هم ریخته و یواش یواش هم جو عمومی رو داره نسبت به مهاجرا برعکس میکنه، هم خود اون مهاجرا دارن ضرر میبینن. یعنی یک بازی دو طرف باخت داره میشه، هم برای مهاجرا داره بد میشه، هم برای ساکنین و در حقیقت کاناداییایی که سالهای سال اینجا دارن زندگی میکنن و دارن مالیات میدن. اینه که باید حواسمون باشه در دولت بعدی که انتخاب میکنیم، باید حواسمون باشه کیو انتخاب میکنیم. یکی از مشکلات جامعه ایرانی همیشه این بوده که همیشه نگاه میکنن کدوم نماینده ایرانیه به اون رأی میدن، اصلا کار ندارن این کدوم حزبه، این از کجا اومده، هدفش چیه، برنامه‌اش چیه. چون آقای فلانی ایرانی هموطنه، همه بدو میرن اونو ساپورت میکنن و بهش رأی میدن. حواسمون باشه این دفعه این کارو نکنیم. حواسمون باشه این دفعه به جای اینکه بریم به هموطنمون رأی بدیم که رأی بیاره از یه حزبی که شاید خدمات خوبی به کشور کانادا ارائه نده، به حزبی رأی بدیم که بدونیم مطمئن باشیم که میتونه خدمات بهتری رو برای کانادایی‌ها و برای مهاجرای جدید که میان رو ارائه بده. مهاجری که جدید میاد تو خیابون نباید بخوابه. 35,000 نفر توی شهر تورنتو امشب توی خیابون تو چادر دارن میخوابن. نصف اون 35,000 نفر مهاجرن. باورتون میشه نصف اون تعداد مهاجرن. 35,000 نفر معادل نصف جمعیت یک شهری مثل شهر آروراست. یعنی فکر کنین توی آرورا شما از هر یه نفر که میبینین شب تو خیابون بخوابه. اینقدر 35,000 نفر تعداد زیاده. شما شروع کن شمردن میفهمی 35,000 نفر چه رقم بزرگیه. خب این به خاطر چیه؟ به خاطر اشتباهاتیه که مردم توی انتخاباتشون میکنن و خانمی مثل خانم اولیویا چا رو شهردار تورنتو میکنن که یک شهر به این بزرگی با این همه مشکلات رو از وقتی که اومده کار به خصوصی نکرده، به غیر از این فقط مالیاتاشون رو بالا برده. اینه که به قول آقای داکفورد اگه اهل کار و درس و کار کردن هستی، اینجا کانادا شما رو لازم داره. اگر به خاطر علتهایی نمیتونی از نظر فیزیکی کار کنی یا منتالی کار کنی، بله دولت از شما تیکر میکنه، فارسیش میکنه، دولت از شما حمایت میکنه، به شما کمک میکنه، حقوق بیکاری بهتون میده. خیلی هستن که از این سرویس های دولتی سوء استفاده میکنن متاسفانه. حالا دیگه دولت ها که میان به ترتیب این سوراخ سنبه هایی که سیستم داره سوء استفاده میشه رو دارن میگیرن. بر اساس سیستم کانادا بر اساس سیستم آنستی و درست بودن همیشه بنا شده و همه سیستم ها بر اساس اینه که شما راستشو میگی مگر اینکه برعکس ثابت بشه. اینه که اگر که اهل کار و زندگی و بدو هستی، مهاجرت برات خوبه، حتما بیا کانادا. ولی اگر دنبال این هستی که از سیستمی در حقیقت سوء استفاده کنی، احتمالاً به زودی درهای تمام این سوء استفاده ها بسته خواهد شد و اینجا جای شما به قول معروف نیست. خب همونطوری که دیدین نزدیک 900 خورده هزار نفر در حقیقت برنامه ریزی نشده که بیان کانادا و خونه داشته باشن. اینه که صنعت مسکن و ساختمان ما راه طولانی در پیش داره. باید بیشتر بسازیم، باید سریعتر بسازیم، ولی متاسفانه هزینه های بالای ساخت، بهره های بالای بانکی که در حقیقت وام های قیمت بالا، بهره های بالا که بیلدرها میگیرن، این همه بیلدرها رو در حقیقت نه تنها تشویق نمیکنه برن بسازن، بلکه اینا رو در حقیقت از ساخت مسکن جدید جلوگیری میکنه. اینه که صنعت ساختمان ما راه طولانی در پیش داره تا بتونه با این سرعت مهاجرتی که ما داریم و مهاجرایی که اوردی آوردیم در حقیقت برابری کنه. خونه های زیادی باید بسازیم. طبق اون چیزی که دولت میگه برنامه‌ریزی کرده 4 میلیون خونه بسازه در 4 سال آینده که یه سالش گذشت تقریبا هیچی نساختن، 87,000 تا ساختن. نمیدونم چه اتفاقی داره میفته و نرخ بهره هم داره میاد پایین. احتمالاً نرخ بهره ها که بیاد پایین خریداران بیشتری وارد بازار مسکن خواهند شد و ما همچنان کمبود مسکن رو در سالهای آینده خواهیم داشت که نتیجهش این میشه که از نظر سرمایه گذاری مسکن هنوز مسکن یکی از بهترین نقاط سرمایه گذاری برای مردم خواهد بود. علی‌رغم اینکه دولت میگه که نباید کالای سرمایه باشه مسکن، ولی عملاً همیشه بوده و به نظر میاد حداقل تا 4-5 سال آینده باز هم خواهد بود.
البته هر مسکنی فرق داره، لوکیشنش فرق داره، سایزش، نوعش، اینا فرق داره. اینه که اینا رو همه رو باید بررسی کرد، منطقه رو دید، آینده منطقه رو دید وقتی شما دارین یه خونه می‌خرید که چه اتفاقاتی اونجا داره میفته. اینا هم یه چیزای جنرال نیستش که تو ویدیو براتون بگم. اینه که اگه سوال دارین در این مورد میتونین برین توی وبسایت meetmax.ca، اونجا یه وقت 1 ساعته با من بوک کنین در مورد خرید خونتون یا در مورد فروش خونتون یا مورگیجتون یا اجاره و رهن خونتون. میتونین 1 ساعت با من مجانی مشاوره بوک کنین به صورت آنلاین یا حضوری، با هم دیگه صحبت کنیم تا بیشتر بتونم کمکتون کنم. به هر صورت اگر که ویدیو ما رو دوست دارین، نظرتون رو حتما کامنت کنین در مورد مهاجرت واسما، لایکش کنین و با دوستانتون شیر کنین. خدا نگهدار. تورم افسار گسیخته که بالا نزدیک به تورم‌های دو رقمی خدا اینا الان دیگه باز می‌دارد یعنی دیسکارج میکنه. من میخوام لغت انگلیسی استفاده نکنم. خیلی گرمه.